از 1 تا 15 می در شهر تاشکند جمهوری ازبکستان چمپیونات آسیا اوید با بوکس بین نورسان برگزار گردید. در این چرابینی ورزشی مشتزن‌های از 13 تا 17 ساله اشتراک داشتند. در مسابقه بیش از 500 مشتزن از 26 کشور دنیا شرکت ورزیدند. تاجیکستان را در مسابقه مذکور 20 مشتزن معرفی نموده به گرفتن 4 مدال نایل گردیدند. در روز آخری مسابقه میان مشتزن‌های تا 17 ساله انوشیروان صدیقوف در وزن 46 کیلوگرم به گرفتن مدال طلا شرفیاب گردید. در فینال مسابقه انوشیروان بر نماینده ازبکستان عبدالله نورالیوف ظفر یافت. این دومین عنوان قهرمانی برای انوشیروان در چمپیونات آسیا به حساب می رود. ورزشکار دیگر کشور بهروز عمروف قهرمان آسیا میان نورسان در وزن 54 کیلوگرم گشت. در دور فینالی مسابقه بهروز عمروف با نماینده ازبکستان عبدالباسط یورسونبویف ظفر یافت. ورزشکاران دیگر کشور محمد جان سلیمانوف در وزن 58 کیلوگرم و عزیزخان باباجانوف در وزن 52 کیلوگرم در این چمپیونات با نفوذ صاحب مدال های برنجی گردیدند. یادآور می‌شویم که در مسابقه مربی‌ها امام علی ملایف و سید خواجه مأموروف هدایتگر هیئت منتخب بوکس تاجیکستان بودند. هنگام بازگشت ورزشکاران را در شهر خوجند نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت، مسئولین ساحه ورزش و والدان و خویش التبار همچنین جوانان و ورزشکاران گرم و صمیمی استقبال نمودند. قید کرده شد که این دستاورد ورزشکاران کشور نتیجه توجه و غمخوری‌های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان نسبت به ساحه ورزش می باشد. چنانکه که به همگان معلوم است سالهای آخر حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصا پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بر رشد و عمومیت ورزش توجه مخصوص ظاهر می نمایند. موردی بهره برداری قرار گرفتن انشاءات‌های زمانوی ورزشی امکانیت فراهم آورد که ورزشکاران کشور ما در شرایط خوب و مساعد مشق و تمرین نموده در مسابقه‌های بین المللی و جهانی مهارت سنجی کنند. مورد به ذکر است که این ورزشکاران با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت به این چمپیونات با نفوذ سفربر کرده شده بودند. در چمپیونات آسیا اشتراک کرده سزاوار جای اول شدم. رقیبای من ورزشکاران از جمهوری سریلانکا، قرقیزستان، یردانیه و بازی‌های فینالی ازبکستان. پرچم تاجیکستان را با من برداشتم. برای من افتخار است. آینده با کوشش میکنم بسیارتر مشق کرده برای گرفتن رویخط بازی‌های المپیک کوشش کنم. جای سوم را اشغال کردم. حریف‌ها بسیار پرقوت بودند. من بسیار خرسندم که در این چمپیونات آسیا مدال برنجی را صاحب شدم. آینده کوشش میکنم که در همین خیل مسابقه‌ها اشتراک کرده صاحب مدال طلا شوم. انوشیروان صدیقوف و بهروز عمروف در نقشه دارند من بعد نیز مشق و تمرین را ادامه داده در مسابقه‌های با نفوذ به گرفتن مقام‌های فخری مشرف شوند و راه خود را به بازی‌های المپیک هموار نمایند.